ما زنان در طول 20 سال دوش برادرها و مردای خود سهم گرفتیم در هر عرصه زندگی. بنابراین ما زنان را حذف کردن نمیتونن، ما زنان را نادیده نباید بگیرن. نه تنها ما توقع ما از دولت امارات اسلامی است، بلکه توقع ما از سراسر دنیا است که ما را حمایت کنند، بخصوص زنان کشورهای دیگر.